खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां। हो हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। بگو برامون بخونه. تشویق کنید. गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया। संभालो मुझको ओ मेरे यारो, संभलना मुश्किल हो गया। गुलाबी आंखें जो तेरी देखी, शराबी ये दिल हो गया। संभालो मुझको ओ मेरे यारो, संभलना मुश्किल हो गया। ला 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 لا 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 لا. تو چرا اینقدر ساکتی؟ این چشمات و این چهرت نشون میده نگران چیزی هستی. چرا؟ چیزی شده؟ من کجا ساکتم؟ دارم با همه حرف میزنم. از کی تا حالا از چشمام حرف دلمو میخونی؟ از وقتی که اینجا اومدیم هم از چهرت میبینم و هم از چشمات میخونم. مسخره است. ما فقط چند ساعته اینجا اومدیم. خب چه فرقی میکنه؟ بعضی از آدم ها اینجورین. همین که میبینیش میتونی از حالت صورتشون همه چی رو تشخیص بدی. حرفای خوب میزنی. یعنی فقط خوب حرف میزنم؟ خودم خوب نیستم؟ نمیدونم. در این مورد فکر نکردم. منظورم اینه که اصلا به این موضوع دقت نکردم. خب با دقت ببین، فکر کن. تو که خیلی فرصت داری. ببینم مگه فکر کردن زوریه؟ اگه فکر نکنم چی؟ ولی اینجوری اصلا امکان نداره که بتونی به من فکر نکنی. منو به چالش میکشی؟ نه به چالش میکشم و نه حتی قصدشو دارم. فراز لطفاً. حالا تو یه بار حرفمو گوش کن. من نمیخوام باهات وقت گذرانی کنم. قصد مزاحمت هم برات ندارم. حالا اگه این دوتا چیزو بذاریم کنار، بین دو نفر میتونه رابطه دوستی به وجود بیاد، مگه نه؟ نکنه با این قضیه هم مشکل داری؟ این چطور ممکنه فراز؟ با یه ملاقات چطور میتونی به این چیزا فکر کنی؟ آره درسته. من که فکر کردم، تو هم فکر کن. یه چیزی رو به یاد داشته باش. من عادت ندارم نه بشنوم. اینطوری هم هست. به به عابده، اینم از شانس توه. مامان میدونین بابا از عابده ناراحت بود. همینطور ناراحت از این دنیا رفت. دنیا بهش فرصت نداد که اونو راضی کنه و باهاش آشتی کنه. همینطوری رفت. من با عابده خیلی تماس گرفتم، ولی اون واقعا بدشانسه. حتی یه بارم جواب نداد. برای آخرین بار نتونست بابا رو ببینه.
حتما داره به بهونه فکر میکنه. فکر میکنه که وقتی برگرده به بابا چه جوابی بده. ولی اون چی میدونه که برای شنیدن بهونه‌اش و داستاناش دیگه کسی اینجا نمونده که بشنوه. کسی نمونده که دعواش کنه. هیچ کس نمونده. مامان، شما از بابا میپرسین اینکه دختراشو و حتی سمی کوچولوشو به امید کی اینجا رها کرده؟ دیگه کی برامون باقی مونده؟ هیچ کس. مامان، ببین من تنها وایستادم، کنارم هیچ کس نیست. شما چرا منو تنها گذاشتین و رفتین؟ من تو این دنیا چی کار کنم؟ پیش من که هیچ کسی نیست. هیچ کسی. نه شما و نه خود بابا. وای خدای این چه مصیبتیه. چه خبر شده؟ 2 دقیقه صبر کنی میبینی دختر جون. خب دارم میام دیگه. سمی افتاده رو زمین و داره گریه میکنه. بچه هست دیگه، میفته و گریه میکنه. همه روز و شب از دستش بیدار موندم ها. حالا یکم خوابم برده اون وقت شما حسودیتون میشه. این چه حرفیه که دارین میزنین؟ همون حرفایی که قبلا باید میزدم و نزدم. یه روزم از مرگ شوهرم نگذشته، من بیوه شدم. حالا از خوابیدنم ناراحت و عصبی شدی. خوابیدن شما به من ربطی نداره، ولی اگه سمی و پیش خودتون خوابوندین پس باید مراقبش هم باشین. اگه سر بچه آسیب ببینه ممکنه مغزش هم صدمه ببینه. آره دیگه، حالا تمام مغزا رو دور من جمع شدن. اینجا فقط منم که دیوونم. نه گوش کن دختر، این بچه رو بردار و خودت ازش مراقبت کن. فردا پس فردا یه چیزش میشه، بعد میگه که نامادریش مظلومش کرد و کشت. من نمیتونم مراقب بچه یکی دیگه باشم. دیگه نمیدونم داداشت یا پسرت. شما چی دارین میگین؟ همون چیزی رو میگم که خیلی وقت پیش باید بهت میگفتم بگیر. اینو تمام وسایلشه. حالا دیگه باباش مرده، متوجه شدی؟ من دیگه نمیتونم از این بچه مراقبت کنم. تازه من بهش نیازی هم ندارم. بگیر. شیر خشکش، اینم شیشه شیرش. دیگه نبینم بیای تو اتاقم دنبال چیزی. برو از اتاقم برو بیرون. دیگه هیچ وقت نمیخوام ببینم تو با این بچه اومدین توی اتاق من. خوب فهمیدی؟ دیوونم کردن.
فکر میکردم که برای چای خوردن منتظرم میمونی. من عادت ندارم منتظر بمونم. این که خیلی خوبه. اینجوری به نظر میرسه که من و تو با هم خیلی تفاهم داریم. با من ازدواج میکنی؟ ازدواج؟ فراز داری شوخی میکنی؟ نه، خیلی هم جدیه. ببین، بعد برگشتنمون من مامانمو میفرستم خونه شما. خانواده هم میتونن تاریخ ازدواج رو تعیین کنن. تو که اعتراضی نداری نه؟ فراز، تو منو یا حتی خانوادمو نمیشناسی. ما تو این سفر آشنا شدیم. تصمیم به این بزرگی؟ نه، تو بگو. اصلا در مورد من چی میدونی؟ هیچی. بعد چنین تصمیمی گرفتی؟ من از تو خوشم میاد. این برام کافیه. میدونی من دوست خیلی زیاد دارم، ولی نمیدونم چرا هیچ کدومشون برای ازدواج مناسب نیستن. حالا من مناسبم. آره؟ ببین چقدر لبخند زیبایی داری. بهت این قولو میدم تو رو خیلی خوشحال نگه میدارم. خیلی فرق دارن. موقعیت خانواده هم. الان این وسط بحث موقعیت از کجا اومد؟ در ضمن من که خونه تو نمیام، تو خونه من میای. و خانوادت چی؟ مامانمو میگی؟ اون یه زن تاجره، خیلی هم روشن فکر و منطقیه. اون برای این از بابام طلاق گرفت چون نظرش این بود نمیتونن در کنار هم با خوشی زندگی کنن. وقتی بحث من پیش اومد من تصمیم گرفتم با مامانم زندگی کنم. پس بابا چی شد؟ بابا؟ اون که تو انگلستانه با همسر و بچه‌اش. در ضمن خیلی هم خوشحاله. واقعیت اینه که همه ما الان خوشحالیم. ولی اگه یه وقت مامانت با خانواده من مشکل داشته باشه چی؟ اول اینکه اصلا اینطوری نمیشه. اگرم بخواد اینطوری بشه برای من فرقی نمیکنه. من خودم عاقل و مستقلم. برای ازدواجم به اجازه کسی نیاز ندارم. ولی اگه من نخوام این پیشنهادتو قبول کنم اون وقت چی؟ آره، این یه نکته خیلی مهمه که اصلا در موردش هیچ فکری نکردم. اگه تو بهم جواب منفی بدی چی میشه؟ واقعا چی میشه؟ تو شبا از خوابت بیدار میشی، به یادم میافتی و گریه میکنی. دیگه هرچی هم نباشه من یه آدم معمولی نیستم که راحت بتونی فراموشم کنی. مامانتو بفرست خونمون بعد ببینیم کی به یاد کی گریه میکنه. او واقعا؟ خب تو خونتون کیا هستن؟ تو خونه من مامانم نیست. خواهر بزرگم مامنه، داداش کوچیکم و بابام. فقط همینا خانواده من. بابام دوست نداشت اینجا بیام، برای همین بدون اجازه اومدم. احتمالاً خیلی عصبیه. حالا به این فکر میکنی که اگه برگردی چی میشه؟ تو که کار دل خودتو کردی ولی هنوزم ته دلت ناراضیه. آره راست میگی، من نمیخواستم اینجا بیام، ولی وقتی بابا از اومدنم به اینجا منعم کرد فکر کردم این کار درستیه. خب مشکلی نیست، من باهات میام و با بابات حرف میزنم. تو با بابای من حرف میزنی؟ به هیچ وجه. اون هر دوتامونو میکشه. اون این فکر رو میکنه که من به خاطر تو لج کردم و اومدم اینجا. باور نمیکنه که این اولین باره همو میبینی. وقتی من حاضرم مسئولیت این دختر لجبازشو تا آخر عمر بگیرم احتمالاً اون خوشحال میشه. بابا هیچ وقت از من خوشحال نمیشه. اینو من میدونم. اصلا اینطوری نیست. تو باید بری شخصا ازش معذرت خواهی کنی، بعد تأثیر کارتو ببین، بعدش به من بگو چی شده. این دیگه چیه نوشتی؟
چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. زیبا، هفتمیشم شد، ولی این دختر عابده هنوز خونه برنگشته. نمیدونم اصلا برمیگرده یا نه. نکنه از همونجا با یکی فرار کرده باشه. این چیزا رو چرا از من میپرسی؟ اینا مسئله خونه خودته. خودت باید بدونی چه خبره. برای این از تو میپرسم چون که نایلا دوست عابده است دیگه. ولی میبینی نایلا که با دوستای کالجش سفر نرفت، اما عابده توبه، با وجود اینکه حتی باباشم منعش کرد بازم کار خودشو کرد و رفت. آخه من به نایلا انقدر آزادی ندادم تا با هر کی که دلش خواست دوست بشه، مخصوصاً با اون دختره شیطون که هیچ رابطه دوستی نداره. تو حالا دیدی نایلا به این خونه رفت آمد کنه؟ آره؟ نه خواهر، ندیدم. این دختر خیلی تقص و بی‌ادبه. من که میترسم اگه برگرده معلوم نیست میخواد چه نمایش رو اینجا را بندازه. هی چی بگم، خدا کنه برگرده، وگرنه فاتحه اونم باید بخونیم. حتما با یه پسر غریبه فرار کرده. واقعا این خونه رو باید خدا حفظش کنه. چرا این خونه رو خدا حفظش کنه؟ مگه من مردم خواهر؟ زیبا، بعد فوت آقا ابرار همه این خونه مال منه. بالاخره من بیوه اون میشم دیگه. فهیمه، آخه الان چه وقت این حرفاست که تو داری میزنی؟ بخون. همه زنا دارن به ما نگاه میکنن. زود باش. برای مامان قرآن خوانی گرفتی؟ قرآن خوانی مامان نیست، بلکه هفتم باباست. میدونی هفتم یعنی چی؟ هفتم بابا؟
امروز 7 بابامونه. چرا اومدی؟ چرا الان اومدی؟ اومدی نمایش ببینی؟ چرا اومدی؟ برگرد برو پیش همون آدمایی که بودی. برو پیش همونایی که میخواستی باهاشون خوش بگذرونی. از اینجا برو. چرا اومدی؟ بابا نمایشی دیدی؟ چطور ما رو تنها گذاشتیم رفتیم بابا؟ چطور ما رو تنها گذاشتیم؟ بابا برای لجبازیم باید همچین تنبیه میکردین بابا. بابا منو اینقدر تنبیه بزرگی کردی. من باهاتون بحث میکردم، من باهاتون دعوا میکردم، ولی بابا اونا همش از محبت من بود بابا. چرا نفهمیدی بابا؟ اون محبت بود. چرا نفهمیدی بابا؟ چرا نفهمیدی بابا؟ چرا اینو نفهمیدی بابا؟ بابا شما میدونین من همیشه میخواستم که شما متفاوت باشید، شما از همه متفاوت باشین بابا. ولی وقتی شما مثل بقیه رفتار میکردین بابا، من خیلی عصبانی میشدم، خیلی زیاد. بابا فقط یه بار جلوی چشمم بیا بابا. فقط یه بار جلوی چشمم بیا. فقط بیا اینجا بابا. منو کتک بزنین. شما هر تنبیه میکنین من آماده ام بابا، ولی با من این کارو نکنین. بابا. تنبیه به این بزرگی رو با من نکنین بابا. من اینقدر تنبیه بزرگ نمیخوام، خواهش میکنم. میدونین من خیلی حرفا دارم که بهتون بزنم بابا. شما بابای مهربونم هستین مگه نه؟ من خیلی حرفا دارم بهتون بزنم بابا. فقط یه بار حرف منو بشنوین بابا. معذرت‌خواهی منو بشنوین بابا. من میخوام ازتون معذرت خواهی کنم. معذرت‌خواهی منو بشنوین بابا. قول میدم من دختر خوبتون میشم و نشون میدم. من دیگه از سمیم شکایت نمیکنم. من از هیچ کس شکایت نمیکنم. من شکایتی نمیکنم. من دختر خوبتون میشم. نشون میدم بابا. فقط یه بار جلوی چشم من بیاین بابا. فقط یه بار. خواهش میکنم فقط یه بار. لطفاً بیا جلوی چشم بابا. خواهش میکنم. التماست میکنم تو رو خدا. محض رضای خدا منو تنبیه به این بزرگی نکن بابا. لطفاً بابا. من اون محبتی رو میخوام بابا که وقتی مامانم زنده بود به میدادین بابا. بابا لطفاً. بابا
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بابا بابا آبده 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 به هوش بیا آبده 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 چی شده؟ آبده بهم بگو آبده بابا آبده لطفاً نه چیزی نیست عزیزم خاله زیبا کسی هست؟ خدای من چیکار کنم؟ خاله زیبا آبده آبجی دیگه کسی نیست نازتو بخره حتما روح بابا داره اذیت میشه تو یادته نه؟ بعد رفتن مامان بابا بهمون چی میگفت؟ غذاتو بخور عزیزم آفرین ما رو تنها گذاشت و رفت. مگه اون به فکر ما بود؟ حالا من حرفشو قبول کنم؟ من دارم دیوونه میشم. باید مراقب تو باشم یا برم مراقب سمی باشم یا اون زن بازیگر که داره الکی نقش بازی میکنه باید حرفای اونو بشنوم. مگه من نمیخوام گریه کنم؟ اما چی آبجی؟ کی مانعت شده؟ دیگه تو تقدیرمون گریه کردن نوشته شده آبجی. بس گریه کن. پیش کی گریه کنم؟ پیش تو گریه کنم؟ تو که خودت به هوش نیستی، غرق غم خودتی نه؟ ولی من مرگ بابا رو دیدم آبجی. خونش، چشمای بسته شده شو جلوی چشم خودم دیدم. منم دلم میخواد که گریه کن، بگم خیلی دلتنگ بابا هستم، اما به کی بگم؟ پیش من هیچ کسی نیست مگه نه؟ تو خیلی گریه کردی، بذار منم گریه کنم. بذار منم گریه کنم. اونایی که بابای منو کشتن اونم انقدر بی درد سر. من نمیذارم قصر در برن آبجی. آبده، خونه بابای من الکی نبود که همینجوری توی خیابون ریخته بشه. آبده، بهم بگو پلیس چی گفت؟ پلیس چی میخواد بگه؟ هیچی نگفت.
اگه مدرکی چیزی پیدا کنن بهمون میگن. اگه پیدا نکردن این پرونده همینجوری تا ابد میمونه توی کمد زیر یه مشت گرد و خاک. کسی سراغش نمیره. نمیذارم این بار اینجوری بشه. تو ببین تو چی کار میکنی آبده؟ التماست میکنم کاری نکنی که من زنده نمیمونم آبده. فقط تو موندی. من از اولم به خاطر تو خیلی حرفا شنیدم. دیگه بیشتر از این توانشو ندارم. هیچ کس حتی باباشونم جرأت نداره چیزی بگه. این بابا بود که به خاطرش من این آدم و یه احمق رو تحمل میکردم. اینو بدون آبجی، من کسی رو نمیتونم تحمل کنم، مخصوصا این زن دروغ بازیگرم. عزیزم لطفاً ساکت شو. کافیه. ما دیگه بی پناه شدیم. کسی رو نداریم. بیا یکم آب بخور. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو، بله سلام علیکم. من خانم ابرار هستم. میخواستم ملاقاتتون کنم. بله درسته. خیلی ممنون.
الو عابده، من خیلی وقتی که منتظر تماست بودم. تو کجایی؟ فراز بابام به قتل رسیده. من به کمکت نیاز دارم. میدونم تو میتونی کمکم کنی. چی؟ کی؟ چطور؟ وقتی برگشته بودی خونه؟ نه وقتی برگشتم بابامو دفن کرده بودن. خیلی تسلیت میگم. الان وقت تسلیت گفتن نیست. باید قاتل رو پیدا کنیم. آره حتما. من میام سمت خونت. لطفا آدرس خونه رو بهم بده. با کی داشتی حرف میزدی؟ فراز؟ اسمش همین بود؟ آبجی لطفاً. الان این سوالای مشکوکو بذار کنار. الان میاد میبینیش. من چیزی رو پنهون نمی کنم. عابده ببین، اون دخترایی که پدر و مادر ندارن باید خیلی محتاطانه رفتار کنن. اگه مردم یه نقطه ضعف ازمون پیدا کنن دیگه راحتمون نمیذارن. لطفاً نخوام مثل بابا نصیحتم کنی آبجی. با همین پسره رفته بودی سفر؟ وای خدایا، انگار بابا داره با هم حرف میزنه. آبجی راستی بابا قبل مرگش چیزی نگفته؟ عصبانی شد، فحشم داد؟ حتما دلش میخواست جلوش میبودم و منو میکشت، مگه نه؟ چیزی نگفت؟ نه، من هیچ وقت تو زندگیم بابا رو درمونده احساس نکردم. میدونی اون چی گفت؟ گفت که اگه یه وقتی تماس گرفتی بهت بگم وقتی که برگردی خونه دیگه باباتو پیدا نمی کنی. کاش من میمردم آبجی. حداقل بابا که زنده میموند. اینا همش به خاطر به دنیا اومدن توه. عابده، اگه تو به دنیا نمی اومدی نه من از بابا عصبانی می شدم نه اینکه اون ازم دور می شد. اینا به خاطر وجود توه. عابده چی کار میکنی؟ اون خوابیده؟ من هیچ وقت باهات حرف نمیزنم و دوستت ندارم. عابده ولش کن. عابده खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियाँ होती ना आसान रब्बा याद भुलानियाँ। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.